इश्क किया मैंने हाँ मैं हारा मैं हारा मैं हारा صبح بخیر. سلام، صبح بخیر. معذرت میخوام، من خواب موندم. نه نیازی نیست معذرت بخوای، اشکال نداره. اما شما باید منو بیدار میکردین. خیلی ناراحت شدم بدون صبحونه خوردن رفتید سر کار. انقدر صورتت مظلوم بود که اصلا دلم نیامد بیدارت کنم. چی شد؟ چرا ساکتی؟ چیزی نیست، من فکر کردم شاید ناراحت. هنوز درگیرشی؟ باشه پس یه کاری میکنیم، فردا دوباره با هم صبحونه میخوریم. خب؟ باشه حساب برابر میشه. بیا داخل. آقا جلسه داره شروع میشه. تو برو من میام. حالا من جلسه دارم، وقتی تموم شد بهت زنگ میزنم. خب؟ باشه. خداحافظ. خداحافظ. آقا اویس، شما چرا اینقدر زود برگشتین؟ دلتنگ شما شدم بانو جان. منو بازی ندید. حالتون خوبه مگه نه؟ تو هم همه چیو زود میفهمی. نمیدونم. چی شد؟ به کی زنگ میزنی؟ به رومی. بیاد و ببره شما رو پیش دکتر. اصلا نیازی نیست بهش زنگ بزنی. من داروامو میخورم، حالم خوب میشه. میخواستم استراحت کنم، واسه همین زود اومدم. زنگ نزن لطفا. منم بین شما 3 تا پدر و دختر رو گیر کردم. اگه به اونا نگم اونا ناراحت میشن. شمام که نمیذارید بگم. تو فراموش کردی بانو جان. اونا تنها دخترای من نیستن. عروسای خونه یکی دیگه‌ن. این که اونا رو زود صدا بزنیم درست نیست. دیگه فقط تویی و من. تو مواظب من باش.
منم مواظب تو هم. پس درسته من شما رو پیش دکتر میبرم. هر دارویی که دکتر قراره بهم بده رو دارم میخورم. با خوردنشون حالم بهتر میشه. البته اگه یه چایی به من بدی حالم از اینم بهتر میشه. باشه چای میارم، بشینید. مشترک مورد نظر در دسترس نمی‌باشد. آقا من رفتم دنبال رومیسا خانم. ایشون منو دوباره فرستادن. گفتن من خودم برمیگردم. باشه برو. گوش کن. بله آقا. گوشی تو بده. گوشی من آنتن نمیده، باید یه تماس بگیرم. بله؟ گوشیت. بفرما آقا. الو. الو. چشم آقا. چی شد دختر؟ پسرمون تونست امتحان بده یا ناکام شد؟ کدوم امتحان؟ کدوم پسر؟ مگه حمزه باد نیومده بود؟ اسم اونو نیار. چی شده؟ همه چی خوبه؟ عصبانیتت برای چیه؟ این عصبانیت هیچی نیست. دلم میخواد اینجوری بگیرمش و گردنش رو اینجوری. اوه چی شده؟ مسیر مهد کودک رو فراموش کرده بود. آدرس یادش نمیومد. جایی که منو دیده با عاشقم شده. حالا یادش نیست. باشه اون کارشو بخشیدم. اما برگشتنی راننده رو دنبالم فرستاده. مگه راننده شوهرمه؟ حق داری. امتحانای دیگر رو نمیدونم، اما تو عشق حمزه ناکام شده. نه خیر. سر این مسئله بین عروس و خواهر شوهر دعوا میشه. امتحانای دیگر رو که نمیدونم، اما تو امتحان عشق تو اون نفر اول شده. معلومه طرفداریشو میکنی. اون داداشت دیگه. بله که طرفداریشو میکنم، چون میدونم برای به دست آوردن چه کارایی که نکرده. چی؟ این یه رازه. بین خودمون میمونه. مامان همش بهش فشار می آورد با آلیا ازدواج کنه، اما داداش من عاشق تو شده بود. واسه همین برای راضی کردن مامان ماشینشو زد. به مامانت؟ ای نه بابا، به یه ماشین دیگه. 10 روز توی کما بود و بعدش 20 روز کاملا ساکت بود. میدونی بعدش اولین جمله‌ای که گفت چی بود؟ چی؟ بیام خونه تو خواستگاری. خیلی عجیبه. رومی اون دوستت داره. میدونم، خودم میدونم. آره الان خوشحالی دیگه؟ خوشحالی؟
آقا شمایید؟ با من کاری داشتید؟ گوشی تو بده. بله. الو. چرا منو مجبور به کارایی میکنی که نمیخوام انجام بدم؟ میتونی من از گوشیت بلاک کنی اما به هیچ وجه نمیتونی از زندگیت بلاکم کنی. الو. الو. من سلام. علیکم سلام. چایی؟ چی شده؟ نگران به نظر میرسی. نه خیر، چیزی نیست. چند روز دیگه امتحاناتم شروع میشه. دارم براش آماده میشه. این یعنی اصلا فکر نکردی که برای ماه سال کجا بریم، درسته؟ نه خیر، من بهش فکر نکردم. هر جا دوست دارید میریم. چایتم خیلی خوشمزه است. ممنونم. من میرم چند دقیقه پیش خاله بشینم. مامان همش بهش فشار می آورد که با آلیا ازدواج کنه، اما داداش من عاشق تو شده بود. واسه همینم برای راضی کردن مامان ماشینشو زد. به مامانت؟ ای نه بابا، به یه ماشین دیگه. چی شده؟ تو برنده شدی پسر. تو برنده شدی، یعنی اولی شدی، درجه 1 شدی، عالی شدی. منظورت چیه؟ چیزی نیست، هیچی. باشه. خیانت کردی. کی میخوای این کار انجام بدی؟ نه، من از تو قبول نمی کنم. حرفایی که میزنی همش بهونه است. این چه ساعتیه که میای پیش من بشینی؟ بعد از یه روز کامل شوهرت از سر کار برگشته. تو کنار اون باید بشینی.
درسته که میخوای پیشم بشینی دخترم، این خیلی خوبه، اما این کارو میتونی در طول روز انجام بدی. اما در طول روز از اتاقت بیرون نمیای. نه خیر خاله، راستش امتحاناتم شروع میشه، واسه همینم من. ببین فکر نکن دارم سرزنشت میکنم. من هرچی میگم برای صلاحت میگم. شما دوتا تازه ازدواج کردید، هر چقدر با هم وقت بگذرونید به نفع خودتونه. چشم خاله. ببین عظیم خیلی قلب مهربونی داره، اما سر مسائل کوچیکی ناراحت میشه. بهتره هرچه زودتر این اخلاقشو بشناسی. چشم. رکسانا، اگه غذا حاضره میزا بچین. دیدی؟ اصلا جواب نداد. خیلی تنبل شده. من میبینم. باشه. شما دارید منو قضاوت میکنید. آخه این چه کاریه؟ اگه من چیکار کردم؟ اون سفر برای من حکم مرگ و زندگی داشت. حمزه ترسو عذاب در اومد. تو یه روز دل سرد شد. من فکر میکردم بیاد باهات مهد کودک دخترم که شاید از اول درساشو شروع کنه. اما فقط دیروز گفتم برسونتم. بیچاره مگه چه گناهی داره؟ بیچاره؟ مگه تو دیروز عصبانی نبودی که اون دنبالت نیامده و راننده رو فرستاده؟ اون حرف دیروز بود. توی یه روز خیلی چیزا میتونه عوض بشه. راستی رامی، تو با حمزه حرف بزن که دیگه بالاخره یه کاری بکنه، یا بره توی شرکت باباش کار کنه یا بیاد پیش من. خاله هم به پسرش گیر داده که حتما باید یه کاری بکنه. راستش ایده بدی نیست. یه کاری کن، تو یا شرکت من بیا کار کن یا شرکت خالت برو، اونم بدو میاد دنبالت، مگه نه؟ اینجوری میتونیم ازش کار بکشیم. ایده خوبیه بابا. ایده بدی نیست، ولی من در کنار حقوقم پاداش آوردن حمزه رو هم ازتون میگیرم. قبول داریم. آفرین بهت. حرف خودت باشه. خب من تنها عروس این خونم. خب رومی، من دارم میرم شرکت، تو رم برسونم؟ نه خاله، من با راننده میرم. باشه خوبه. اون آقا اویس، محض رضای خدا، حالا که مرخصی گرفتید استراحت کنید. تو آشپزخونه چی کار میکنید؟ خب همیشه تو برام صبحونه درست میکنی. با خودم گفتم امروز من برات صبحونه درست کنم. صبحونتون درست شد؟ باز کجا دارید میری؟ میرم که چایی رو بیارم. هیچ نیازی نیست. بشینید اینجا. آروم بشینید اینجا. صبحونتون رو بخورید. من چایی میارم. صدیقه، حس میکنم فشار خونم داره میره بالا. دیدین آقا ویس؟ به حرفم گوش ندادین نه؟ واسه همین فشار خونتون بالا رفت. اما برای شما که مهم نیست. همش به خاطر استرس. از چی استرس دارید؟ از این استرس دارم که با این همه علاقه صابونه درست کردم اما داری دعوا میکنی. آخ از دست شما آقا ویس. بفرما، من باهاتون یه جا صبحونه میخورم. میخوای چیزی بهم بگی؟
آره. من میخواستم برم دانشگاه. هم باید پروژه هامو تحویل بدم و هم باید برنامه‌های امتحانی رو بگیرم. امروز؟ درسته. پس یه کاری میکنیم. از این ور تو رو خودم میرسونم دانشگاه و وقتی کارتم تموم شد بهم زنگ بزن که من راننده رو بفرستم دنبالت. نه نیازی نیست. من برگشتنی خونه مامانم میرم. اونجا یه سری کتابا یادداشتام هم هست. به همین بهونه میبینمش دلتنگش شدم. این که خیلی خوبه. پس از سر کار برگشتم میام دنبال تو به عمو و خالم که سری میزنم. باشه. من میرم حاضر بشم. باشه. راستی یه چیزی. از دانشگاه چجوری خونه مامانتی نمیری؟ کارن میرسونتم. تو مطمئنی؟ باشه. پس این یعنی حمزه داره باهات بازی میکنه، تو رو میترسونه و از این ترست سوء استفاده میکنه. حالا تو ببین، هر چقدر تو از اون بترسی اون به همون اندازه میترسونتت. کارن اگه فقط من بودم پس هیچ وقت نمیترسیدم. اما این مسئله به رومی ربط داره، به مامان و بابا ربط داره و همزم واسه این نمایشش به بهونه نیازی نداره. اینو خودت هم میدونی. هنو من اینو ندونم، اونم در مورد حمزه. حتی من اینم میدونم که برای حمزه هیچی مهمتر از غرورش نیست. هیچی نیست. اون برای غرورش تا هر حدی میتونه پیش بره، تا هر حدی. انتظار خوبی کردن و خوب بودن از اون کلاً حماقت محضه. و حالا تو ببین، این تهدیداش هر روز بیشتر میشه. میدونم عزیز من، میدونی. پس این مسئله رو نباید نادیده بگیری. باید براش یه راه حلی پیدا کنی. فعلا که هیچ راه حلی ندارم. راستی اینو بگو که با رومی رفتارش چجوریه؟ فعلا که خوبه. دارم به اون روزی فکر میکنم که چه اتفاقی میفته وقتی رومی حقیقت رو کامل بفهمه. چطور اینا رو بهش توضیح بدم؟ چی بهش بگم؟ توی این جرم منم شریک اونم. فقط رومی؟ فقط داری به رومی فکر میکنی؟ اصلا نگران داداش عظیم نیستی؟ وقتی اون از این ماجراها با خبر بشه، پس حنا چطور میخوای بهش توضیح بدی؟ چطور از خودت دفاع میکنی؟ حنا خودت اینو میدونی و منم اینو میدونم که تو تنهایی با حمزه نمیتونی بجنگی. از پس حمزه نمیتونی برمیای. واسه همین از بین رومی و داداش عظیم باید به یکیشون زودتر توضیح بدی تا فردا روز اگه اتفاقی بیفته یکیشون حداقل کنارت باشه. تو تنهایی نمیتونی با همه چی روبرو بشی. چرا این جنگ بیهوده رو راه انداختی داداش؟ مگه درکش سخته که اینو بفهمی اون دیگه زن یکی دیگه است. نمیتونه به اشاره های تو برقصه.
این مشکل اونه، مشکل تو نیست. باشه، اما اون دختر چه تقصیری داره؟ همونی که باهاش ازدواج کردی، اونو برای چی مجازات میکنی؟ من بهش هیچ آسیبی نرسوندم. ببین حمزه، بالاخره اون یه روزی اینا میفهمه که تو ازش سوء استفاده کردی برای انتقام گرفتن از حنان. اون وقت چی کار میکنی؟ نه خیر، اون هیچی نمیفهمه. چرا؟ میخوای براش نقش عاشقا رو بازی کنی؟ ها؟ ببین، این کار ازت بر نمیاد. اون یه بچه کوچیک نیست، بلکه یه زن عاقله که زیر یه سقف باهات زندگی میکنه. وقتی اون اینو بفهمه و روزی که این موضوع رو اون بفهمه، اون روز تو یه جنگ نه، بلکه با هر دو باید بجنگی. ببین، هنوزم وقت داری. همه چی رو فراموش کن و به جلو حرکت کن. یه زندگی جدید شروع کن. هی! رسیده بیار. کار خیلی خوبی کردی اومدی دخترم. ما خیلی دلتنگت بودیم. دخترم، قبل از اومدنت بهم اطلاع میدادی. من غذای مورد علاقت رو درست میکردم. بهتون اطلاع ندادم مامان، چون نمیخوام توی آشپزخونه خسته بشین. دختر عزیزم، من برای بچه‌هام خسته نمیشم. مگه قبلا کجا درخواست میکردی که الان میخواستی بکنی؟ اونی که درخواست میکرد ماشاءالله انقدر درگیر خونه و زندگی خودش شده که اصلا نپرس. مامان، شما با رومی حرف میزنین؟ آره. حالش چطوره؟ ماشاءالله خیلی خوشحاله. هر روز زنگ میزنه، بهم دستور میده که حواسم به بابا صدیقیش باشه، داروهاشو به موقع بدم، غذاهای چرب بهش ندم و 1000 تا دستور دیگه. تو باهاش حرف نزدی؟ نه خیر. آره، حرف زدم. اینو ولش کن. تو بگو ببینم عظیم و خانواده‌اش رفتارشون باهات خوبه؟ آره مامان، عظیم، عمو، خاله، همشون خیلی مراقب منن. شب میمونی؟ نه مامان، از این برگشتنی از سر راهش میاد دنبالم. تا اون وقت بابا هم میاد. بابا رو میبینم بعد میرم. بابات همینجا خونه است؟ خونه است؟ چرا؟ همه چی خوبه؟ حالش خوبه مگه نه؟ مامان چرا از اول نگفتین آخه؟ بابا بیا دخترم. نه بابا، دراز بکشید. خوش اومدی، خوبم دخترم، بیا بش. بابا حالتون خوب نیست؟ کی گفته حالم خوب نیست؟ من حالم خوبه دخترم. بابا خب خودت میبینی دیگه. بابا مامان بهم گفت که حالتون خیلی خوب نیست. این مامانت هم واقعا عجیبه. الکی تو رو نگران کرده. راستش من برای جلب کردن توجهش همینجوری گفتم که فشار خونم بالا رفته. فشار خونم عادیه دیگه، گاهی بالا پایین میره. اما باید مراقب باشی. مواظبم.
تو رو دیدم حالم کاملا خوب شد. کی اومدی؟ همین چند دقیقه پیش رفته بودم دانشگاه. یه خورده کار داشتم. برگشتنی اومدم اینجا. درس امتحانات خوب پیش میره دیگه؟ بله. تو خوشحالی دخترم؟ بله بابا. خوش باشی. امسال چقدر دیگه مونده درس تموم بشه؟ این ماه آخرشه. فکر میکنم با دیدن عمو خاله خیلی خوشحال میشی. من خوشحالم. پس چرا اینقدر دماغی؟ نه خیر، اینطوری. به نظر میرسه که با خنده مشکل داریم. الان درست شد. راستش فکر میکردم که رومی و حمزه رو برای شام دعوت کنیم. چرا؟ یعنی چی؟ خب بعد عروسی نتونستیم ببینیمشون و الان باید برای شام دعوتشون بکنیم. راستش من خودم میتونستم به حمزه زنگ بزنم و دعوتشون کنم، اما بهتره تو به رومی زنگ بزنی. چایی؟ ممنون. به رومی زنگ زدی؟ نه خیر. زنگ زده؟ کیه؟ اوه برو خدا رو شکر بالاخره یادت اومد که یه دونه خواهرم داری. حالت چطوره؟ من انگار روی ابرام، انگار توی ساحل عشق غرق شدم. تو بگو داداش عزیزم خیلی اذیتت نمیکنه؟ من واسه این بهت زنگ زدم که اگه فردا شب تو و حمزه وقت دارین عظیم گفت که با هم شام بخوریم. شام؟ یه لحظه گوشی. هانا میپرسه که داداش عظیم گفته که اگه فردا شب وقت داریم میتونیم برای شام خونه‌شون بریم؟ حتما. چطور دعوت کسی رو رد بکنیم؟ حتما صداشو شنیدی دیگه. پس از طرف ما مشکلی نیست، درسته؟ باشه، پس فردا میبینمت. باشه، فردا میبینیم. خدافظ. فردا قراره بیان. باشه، عالیه. من میرم پیش خاله اینا بشینم. مشترک مورد نظر در دسترس نمی باشد.
اون یه بچه کوچیک نیست، بلکه یه زن عاقله که زیر یه سقف باهات زندگی میکنه. وقتی اون اینو بفهمه و روزی که اون این موضوع رو بفهمه، اون روز تو یه جنگ نه، بلکه با هر دو باید بجنگی. इश्क किया मैंने हाँ मैं हाँ